فلفلاتون اون کیفیتی که باید رو ندارن، شاید مشکل از کمبود پتاسیم باشه. پتاسیم فقط یه ماده غذایی نیست، در واقع کلید اصلی کیفیت محصول شماست. فکر کنید پتاسیم یه جور قهرمان پرکاره توی گیاه شما. کلی کار مهم انجام میده. مثلا میوه رو شیرین‌تر میکنه، مصرف آب رو کنترل میکنه و گیاه رو مقاوم میکنه. خب، حالا اگه این قهرمان سر کارش نباشه، چه اتفاقی میفته؟ برای پیدا کردن علائم کمبود، مستقیم برید سراغ برگ‌های پایینی و پیرتر گیاه. اگه بین رگبرگ‌ها لکه‌های زرد دیدید، این یه نشونه کلاسیک کمبود پتاسیمه. سوختگی لبه برگ‌ها، پیچ‌خوردگی و میوه‌های کوچیک هم از علائم دیگه‌اش هستن. حالا سوال اینه که فلفل شما واقعاً چقدر پتاسیم لازم داره؟ به این نمودار یه نگاه بندازین. مصرف پتاسیم خیلی بیشتر از نیتروژن و فسفره. خب، حالا که مشکل رو میدونیم، راه حلش چیه؟ 3 کار اصلی باید انجام بدیم: زمانبندی درست، کود پتاس بالا و محلول پاشی سریع. محلول پاشی یعنی کود رو مستقیم روی برگ‌ها بپاشیم. اینجوری جذبش خیلی سریع اتفاق میفته. خلاصه کلام، مدیریت درست پتاسیم مساویه با گیاه قوی‌تر و میوه با کیفیت‌تر.